توی یک شهر آروم در محله مرفه نشین با همسایه‌های بسیار پولدار حادثه‌ای رخ میده که همه رو شوکه میکنه. بریم تا با هم بررسی کنیم آیا این یک اتفاق بوده یا جنایتی از قبل برنامه ریزی شده پشت این حادثه پنهان شده بود. درود، وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک پرونده واقعی جنایی و به تمام جزئیات و ابعادش با هم دیگه میپردازیم. بریم تا با یک آقای آشناشیم به نام جان تایلر هنکاک سنی که از اینجا به بعد ما همون جان صداش میکنیم. جان 49 ساله بود و توی یک محله مرفه و امن در شهر اورنج کانتی در ایالت کالیفرنیا زندگی میکرد. خانواده‌ای که توش به دنیا آمده بود بسیار ثروتمند بود. یعنی یادتونه مثلا قدیما توی درس‌ها میگفتن وی در خانواده‌ای ثروتمند به دنیا آمد، واقعا همین بود. خیلی وضع مالی خانواده‌اش خوب بود. پدرش یک کامپانی داشت که کار این کامپانی چی بود؟ یه سری ماشین درست می‌کردن. در واقع این پدرش یک ماشینی اختراع کرده بود خودش، ماشین‌هایی که مخصوص چسبوندن تیکه‌های فیلم به هم دیگه است. ما داریم از دهه 90 و 70 و 80 و به قبلش صحبت میکنیم و خب این اختراعش خیلی عالی بود. بعد از این اختراعش کامپانی براش ثبت میکنه. در واقع امتیازی که این دستگاه نسبت به بقیه دستگاه ها توی اون زمان داشت این بود که کوچیک بود، قابل حمل بود، پورتیبل بود و همینطور این که تیکه های طولانی یک فیلم رو میتونست به هم دیگه بچسبونه. خب این یه چیز خیلی جدیدی بود در اون زمان. میشه گفت این اختراع صنعت فیلمسازی هالیوود رو واقعا متحول کرد و همین باعث شد که این خانواده به ثروت بسیار زیادی دست پیدا کنن. دوران کودکی جان اطراف لس آنجلس سپری میشه. جان بسیار پسر محبوبی بود، خیلی خوشتیپ بود. گفتیم وضع مالیشون خیلی خوب بود. خب به خاطر این وضع مالی خوب همیشه ظاهر آراسته و مرتبی داشت. خودش هم ظاهر جذاب و بانمکی داشت از کودکیش و بعدش که سنش رفت بالا. موهاش قرمز بود، چشماش تیره بود و وقتی که سنش بیشتر شده بود بدن خیلی فیتی داشت. جان زندگی جذابی داره ولی با وجود تمام این چیزهای خوبی که داره همچنان بیشتر و بیشتر میخواد. جان از همون سنین کودکی و نوجوانی برای خودش یک سری گلز میذاشت، هدفهای مختلف برای خودش تعیین میکرد و این هدفها و رویاها خیلی بزرگ بود. مثلا در حالی که بچه‌های همسن و سالش شاید اصلا به اینجور چیزا به آینده فکر نمیکردن و تنها فکرشون توی این بود که برن بازی کنن با همسن و سالای خودشون، جان از همون دوران نوجوانی برای خودش هدف گذاشته بود که من وقتی سنم بیشتر شه باید بتونم برای خودم توی خونه بزرگ و رویایی درست کنم، در واقع خونه رویایی خودم رو بسازم، یک کریر خیلی موفق داشته باشم و همینطور میخوام با یک همسر خیلی زیبا ازدواج کنم که فرزندهای زیبا و باهوشی هم به دنیا بیاریم. هر چقدر سن جان بیشتر میشد به نظر میرسید که توی رسیدن به این آرزوها موفق تره. جان یه همکلاسی داشت به نام کرن و اون زمان خیلی با این همکلاسیش سر دیت میرفتن. کرن به معنای واقعی عاشق جان شده بود و خب کی بدش میاد که با یک آقایی که خیلی خوشتیپه و وضع مالی خوبی هم داره در ارتباط باشه. از اون طرف جان هم کرن رو خیلی دوست داشت چون که میدید کرن هم مثل خودش یک زن بسیار هدفمند و سخت کوشه، اهداف بزرگ برای زندگیش داره، برنامه‌های زیاد ریخته و این شباهتشون توی هدفمند بودن، توی سخت کوش بودن باعث میشه که با هم در نهایت ازدواج کنن. میدونید کلاً خیلی توی مسائل زیادی این دو نفر با هم تفاهم داشتن و میشه گفت واقعاً پارتنرهای مناسبی برای همدیگه بودن. مراسم خواستگاریشون هم جالب بود. دقیقاً روزهای آخر دبیرستانشون بود. یعنی ببینید سنشون خیلی کم بود وقتی که تصمیم گرفتن با هم ازدواج کنن و یه روز با هم قرار داشتن. جان عادت داشت همیشه برای کرن
کادوهای خیلی آنچنانی میخرید، کادوهای جالب یا گرون میخرید. توی یکی از همین کادوها براش یک باکس بزرگ کندی خریده بود. کرن خیلی خوشحال میشه، کلا چاکلت و کندی و اینجور چیزا رو خیلی دوست داشت. باکس رو باز میکنه، دور و بر اون کندی و چاکلت میبینه که یک بسته کوچیک مخملی وجود داره. بسته رو در میاره، درش رو باز میکنه و میبینه یک رینگی، یک حلقه ازدواجی داخلشه و همونجا جان از کرن خواستگاری میکنه و کرن هم میگه بله من با تو ازدواج میکنم. مراسم ازدواج میگیرن. طبیعتا مراسم ازدواجشون بسیار مجلل و پرهزینه برگزار میشه. ببینید من مطمئن نیستم که جان بعد از فارغ التحصیل شدنش از دبیرستان رفت کالج یا نه، اما چیزی که مشخصه اینه که به سرعت میره توی کامپانی خانوادگیش مشغول به کار میشه. البته کسی که خب همچین موقعیت شغلی و وضع مالی خوبی از ابتدا داشته خیلی هم به تحصیل نیاز نداره. به هر حال فراموش نکنیم که جان هنوز خیلی جاه طلبه، هنوز اهداف بزرگی پیش رو داره و خب زندگیشو وقتی با کرن همسرش آغاز میکنه یک لایف استایل بسیار گرونی رو شروع میکنن. همه چیشون خیلی لاکچری بود، همه چیشون خیلی گرون بود، خونهشون آنچنانی بود، دونه دونه لوازم خونه، لباسهاشون، همه چی برندهای خیلی معروف اون زمان بود و اینجا میرن توی همون منطقه‌ای که من اوایل پرونده بهتون گفتم، اورنج کانتی. اورنج کانتی اون زمان به رستوران‌های مجلل و کاکتل پارتی‌های خیلی آنچنانی و کلاً آدم‌هایی که مرفه هستن معروف بود. جان و همسرش هم یک سره همین لایف استایل رو داشتن. تمام مدت میرفتن رستوران‌های آنچنانی، رستوران‌هایی که واقعاً افراد عادی یا حتی افراد عادی رو به بالا هم نمیتونستن از پس همچین هزینه ها و قیمت غذاهایی بر بیان. یک سر مهمونی ها و کاکتل پارتی های مختلف میرفتن و واقعا وضع مالیشون خوب بود. یعنی تنها مشکلی که توی زندگی این زوج احساس نمی‌کردن مشکل پول بود. یه مقدار بزنیم جلو و برسیم به زمانی که کرن باردار میشه. یک دختری به دنیا میارن به نام تمارا ری. جان خیلی خوشحال بود. یادتونه بهتون گفتم از زمانی که جوان بود تو برنامه‌هاش این بود که من بتونم با یک زنی که با خودم خیلی شباهت داره، زیبا، باهوش، ازدواج کنم و بچه هم به دنیا بیاریم. خب الان داشت هی بیشتر و بیشتر به اهدافش نزدیک میشد. تمام مدت تامارا دخترشون رو روی شونه هاش میذاشت، باش بازی میکرد، با خودش همه جا میبرد و به معنای واقعی جان از پدر بودنش داشت لذت میبرد. رابطه جان و کرن هم تا اینجا خیلی خوب بود، اما یک مشکل اساسی بینشون وجود داشت. اونم این که جان با اینکه درآمد خوبی از بیزنس خانوادگیش داشت به دست می آورد، اما دچار مشکلات مالی شده بود. این مشکلات مالی به خاطر این نبود که جان خرج و مخارج اضافی داشت یا اینکه پس انداز نمی‌کرد. به خاطر این بودش که اهدافش خیلی بزرگ بود، بزرگتر از اون چیزی که بتونن این خانواده هزینه کنن بابتش یا حتی درآمدی که داشتن. جان قصد داشت بیزنس‌های خیلی زیادی رو برای خودش راه بندازه و خب به خاطر این هدفی که داشت پول زیادی هم صرف این بیزنس ها میکرد، اما خب اکثر مواقع متاسفانه با شکست روبرو میشد. جوری میشه که توی دهه 70 جان مدت خیلی کمی رو توی خونه با خانواده‌اش میگذروند و کرن اصلا نمیدونست که جان شبا کجاست، داره چی کار میکنه. فکر میکرد که جان داره بهش خیانت میکنه و کرن از اینکه هر شب مجبور بود منتظر جان تا نیمه های شب بیدار بمونه و جان خیلی دیر میرسید خونه خسته شده بود. میدونید یه جورایی تمام مسئولیت‌های دخترشون به عهده کرن افتاده بود و در نهایت سال 74 درخواست طلاق میده. این طلاق گرفتنشون هم طلاق خیلی سفت و سختی بود، مراحلش خیلی اذیت کننده بود. چند سال طول میکشه تا بالاخره این طلاق بتونه رسمی بشه، از هم جداشن. حتی یه جا ما بین طلاقشون کرن جان رو به خشونت خانگی محکوم میکنه و خب احتمالاً مدارکی هم بابتش داشته که جان مجبور میشه مبلغ زیادی بابتش جریمه بده. حتی حضانت دخترشون رو هم میدن به کرن. من نتونستم
اطلاعات ریز پیدا کنم که دقیقاً این خشونت خانگی چی بود، جان چی کار کرده بود. ولی خب میشه حدس زد دیگه، احتمالاً توی یکی از بحثاشون کرن رو کتک زده. میگم یه چیزی بوده که کرن بابتش تونسته مدرک داشته باشه و به دادگاه ارائه بده. حضانت بچه‌ش هم ازش میگیرن، از همسرش هم که جدا شده بود. و ما یه 4 سال بزنیم جلو، برسیم به سال 1978 که جان مجدد با یک خانم دیگه ای ازدواج میکنه. در منابع اسمی از همسر دومش نیاوردن، اما تا این حد بهتون بگم که بعد از این ازدواج جان و همسر دومش صاحب 2 فرزند میشن. بزرگترین دخترشون اسمش اشلی بود و فرزند کوچکترشون یک پسری بود به نام جان تایلر جونیور که من تلاش میکنم از اینجا به بعد همون تایلر صداش کنم که این جان با اون جان قراقاتی نشه. این اسمها رو به خاطر داشته باشید، یعنی اشلی و تایلر رو، چون ما باهاشون توی پرونده کار داریم، یعنی این دختر و پسر جان رو. اما حالا خود جان در چه حالیه؟ جان همچنان دست از رویاهای بزرگش بر نداشته و ضررهای مالیش رو هم روز به روز داره بیشتر میکنه. این موضوع به شهرت و اعتبارش داره آسیب میزنه. مردم فکر میکردن که جان آدم غیر قابل اعتمادی نیست، آدم احمقیه، چون فقط حرف میزنه و به هیچ کدوم از حرفا و برنامه‌هاش نمیتونه عمل کنه. یکی از ضعف‌های جان این بود که جان خیلی از خود راضی بود و هیچ وقت نمیخواست اشتباهاتش رو قبول کنه. یک ایگویی داشت که همین ایگو داشت کار دستش میداد، باعث میشد که اشتباهاتش رو مدام اوور تکرار کنه. هر وقت توی راه انداختن بیزنسش شکست میخورد، افرادی که باهاش کار میکردن رو مقصر میدونست و اصلا با خودش فکر نمیکرد که خب بابا شاید من هم 4 جا رو اشتباه رفتم، شاید من هم تصمیم‌های اشتباهی گرفتم، شاید انتخاب‌های من هم اشتباه بوده. همیشه همه چیو مینداخت کردن بقیه، اشتباههای خودش رو قبول نمیکرد و وقتی دوباره همون کار رو شروع میکرد با همون روند میرفت جلو. خب طبیعتاً پس ریزالتش هم یکسانه دیگه و اون ریزالت یکسان چی بود؟ شکست و شکست و شکست. این مشکل تا حدی جلو میره که باعث میشه جان حتی با شریکهاش هم به مشکل بخوره. دیگه هیچ کدوم از شرکاش به جان اعتماد نداشتن، حاضر نبودن باهاش همکاری کنن و کم کم جوری میشه که جان تنها میشه. یعنی یک نفر هم توی اطرافیانش، کسایی که جان رو میشناختن، حاضر نبودن با جان همکاری داشته باشن و مثلا بیزینسی رو شروع کنن. خب خیلی وضعیت جان افتضاح شده بود، واقعا داشت به مشکلات مالی شدیدی میخورد که سال 81 پدرش بر اثر سکته قلبی از دنیا میره. این خبر خیلی خبر سختی بود، خیلی ناراحت کننده بود. جان پدرش رو خیلی دوست داشت، به خانواده‌اش نزدیک بود و الان از دست دادن پدرش واقعا براش سخت بود. اما یه چیز خوب دیگه هم داشت، اونم این که الان پدرش مرده، خب وارث پدرش میشه و همینطور این که اون کمپانی که پدرش داشت براش کار میکرد الان به یک مدیریتی نیاز داره. کی میخواد این مدیریت رو دستش بگیره؟ جان. هرچند بستگان و فامیل و بقیه اعضای خانواده جان اصلا موافق این تصمیم نبودن، میگفتن جان اصلا آدم مناسبی برای مدیریت این شرکت و کمپانی نیست. اما خب در نهایت قبول میکنن، میگن خب بالاخره پسر بزرگ خانواده است دیگه، اوکی اون باید بیزینس رو بگیره دستش. ولی میگم واقعا دلشون با این موضوع یکی نبود. متاسفانه پیشبینی‌های فامیل و خانواده جان هم درست از آب در میاد. جان وقتی مدیر اون کمپانی میشه، بیزینس شروع میکنه به کلی ضرر نشون دادن. خانواده جان میدونستن که اگر این وضعیت ادامه پیدا کنه واقعا ورشکست میشن. پس جان رو اخراج میکنن و مادر جان هلن رو میکنن مدیریت اون کمپانی. جان و هلن همیشه با هم رابطه بسیار پرتنشی داشتن، یعنی برعکس این که جان با پدرش خیلی رابطه خوبی داشت، اما با مادرش هلن همیشه توی بحث و تنش و دعوا بود. اصلی ترین دلیلش هم این بود که هلن به جان میگفت تو اصلا بیزنس کردن بلد نیستی. یک باگی که پدر و مادر جان توی تربیت بچه‌هاشون از جمله جان داشتن رو هم من بهتون بگم. ببینید خانواده جان تمام فوکوسشون رو روی موفقیت بیزنسشون گذاشته بودن و هیچ وقت برای این موفقیت بیزنس نشسته بودن تا با بچه‌هاشون صحبت کنن که یک بیزنس چطوری موفق میشه. هیچ وقت این جزئیات رو نگفته بودن. خب این بچه‌ها هم چشمشون رو باز کرده بودن، همیشه همه چیز براشون فراهم بود. پس جان از سنین کم از خانواده‌اش یاد گرفته بود که موفقیت فقط و فقط یک معنی داره، اونم یعنی پولدار شدن.
اما خب حالا جان فهمیده بود با ضررهایی که به کمپانی خانوادگی وارد کرده، خانوادش واقعا ازش ناامید شدن. اون مثل همیشه بقیه رو مقصر شکستشون میدونست و میگفت نه، من برنامه هام عالی بوده، این بوده، اون بوده، من نبودم، فلانی بوده. ولی هلن این بهانه ها رو قبول نمیکرد. هلن خیلی از جان ناراحت و البته ناامید شده بود، تا جایی که دیگه اصلا این دو نفر کامل با هم قطع ارتباط میکنن. یکم بعد جان تصمیم میگیره که خودش یک کامپانی ثبت کنه. این کامپانی مربوط به تلفن بود. این کار رو میکنه، میدونید، با یه حالتی که برید کنار فقط منو تماشا کنید ببینید من چقدر میخوام خفن بیزنسمو ببرم جلو. و اتفاقا این بار این کامپانی تلفنش جواب هم میده. بعد از چند وقت درآمد زیاد و عالی از این شرکت میتونه به دست بیاره. یعنی جوری که زندگیش حتی از قبل هم لاکچری تر شده بود، در حالی که الان دیگه اصلا توی کامپانی پدرش کار نمیکنه. اما یه چیزی رو بهتون بگم، همه این موفقیت ها به خاطر روش جدید درآمدزایی جان بود: کلاهبرداری. بعد از یه مدت مشخص میشه که کامپانی جان اصلاً موفق نبوده و از سال 83 تا سال 85 جان مبلغ 2.5 میلیون دلار، ببینید مبلغ خیلی زیادیه برای دهه 80، از 4 تا بانک مختلف وام گرفته بود. میگفت که به بانک ها این پولا برای بیزنس همه، ولی در حقیقت تمام این پولها رو داشت خرج خودش و زندگی لاکچریش میکرد. جان نتونست پول وامو پرداخت کنه، بانک ازش شکایت میکنه، اما جان به بانک میگه که من رسما هیچ چیزی ندارم تا بهتون پرداخت کنم و توی سال 85 مجبور میشه که اعلام ورشکستگی کنه. بعد از ورشکستگی به یک محله مرفه نشین دیگه نقل مکان میکنن. اونجا جان اسمش رو تغییر میده، ادعا میکنه که یک بیزنس دیگه ای داره و ما یه 2 سال بزنیم جلو برسیم به سال 87. سال 87 جان به خاطر تولد 40 سالگیش یک نایت کلابی رو اجاره میکنه که جشن تولدش رو بگیره. حالا این نایت کلابی که بهتون میگم یک نایت کلاب لاکچریه و جشن تولدی هم که دارم بهتون میگم، مثلا فکر نکنید که حالا یه تیبل و 5-6 نفر آدم رو بوک کردن، یه همچین فضایی رو. نه، جان رفته کل اون نایت کلاب رو بوک کرده و بالای 300 نفر مهمون دعوت کرده. خب این کارش واقعا اشتباه خیلی بزرگی بود، چون ببینید وقتی که شما ورشکست شده باشید، خب یک سری نیرو خود بانک یا مامورهای مالیات میذارن دنبال شما که ببینن آیا شما واقعا دارید درست میگید، آیا شما حتی با گذر چندین و چند سال هنوز وضع مالیتون افتضاحه، اگه نیستید پاشو بیا قرض ما رو بده. و این اتفاق هم برای جان میفته. مقامات قانونی تمام مدت دنبال همچین مسائلی هستن. اومدن گفتن تو چجوری ورشکست شدی که این همه پول داری فقط برای یک جشن تولد خرج میکنی؟ خیلی مشکوکه دیگه. پس میفهمن که جان در مورد ورشکستگیش دروغ گفته بود. دستگیرش میکنن، میره دادگاه، به جرم کلاهبرداری و دروغ به 15 سال حبس محکوم میشه. و خب این خیلی برای جان سنگین بود. یک پسری که همیشه سرشو میگرفت بالا و بهترین جاها میرفت و با بهترین آدمها میگشت، بهترین مشروبها، بهترین غذاها، الان باید 15 سال بره زندانی. خیلی سخته قبولش برای همچین شخصیتی. خیلی تلاش میکنه که بتونه محکومیتش رو عقب بندازه، بتونه تغییری توی این حکمش به وجود بیاره. حتی به قاضی میگه من یه معامله‌ای باهاتون میکنم، با درآمدی که از این بیزنس جدیدم دارم پول وامم رو بهتون پرداخت میکنم. ولی قاضی قبول نمیکنه. میگه قهوه‌ای کردیم، مسیر رو خیلی زیاد قهوه‌ای کردیم، ما هم نمیتونیم کاری بکنیم. جان توی سال 88 محکوم شد و در نهایت مجبور شد که اعتراف کنه برای وام گرفتن اطلاعات دروغ به بانک تحویل داده. جان موقع خوندن حکم دادگاه به قاضی گفته که به نظر میاد من دردسرهای بزرگی برای مردم درست کردم و آدمها رو اذیت کردم و من از این بابت خیلی پشیمونم. قاضی در جواب به جان میگه آقای هنکاک، شما کلاهبرداری های خیلی بزرگی از مؤسسات وام کردی. ما میدونیم که توی کارآفرین رویا پرداز و سخت کوشی هیچ شکی توی این موضوع نیست، ولی متاسفانه اطلاعاتی که اینجا در اختیار داریم نشون میده که شما حاضری دست به هر کاری بزنی تا به موفقیت برسی و اگه نتونی با صداقت و از راه درست به پول و موفقیت برسی،
با دروغ و فریب کارتو جلو میبری. در نهایت حکم نهایی جان شد 3 سال زندان و پرداخت 1,800,000 دلار پول. برخلاف خیلی از پرونده هایی که با هم مرور کردیم و گفتیم مثلا طرف رفتار خیلی خوب از خودش نشون داده و حکمش کمتر شده، زودتر از زندان آزاد شده، با وجود اینکه جان بسیار رفتار خوبی از خودش توی زندان نشون داد و جرمش قتل و دزدیای حالا آنچنانی و اینا نبود، آنچنانی که خب مبلغش زیاد بود، منظورم مثلا دزدی از خونه کسی و کار دزدی‌های پرخطر یا دزدی‌های خشونت‌آمیز، جرمش کلاهبرداری بود، اما این 3 سال 1 روز براش کم نشد، دقیق کل 3 سال رو توی زندان موند و بعد از این 3 سالش که گذشت از زندان آزاد شد. تو این فاصله خب همسرش ازش جدا میشه، وضع مالیشون خیلی به هم خورده بود، همسرش میگه من نمیتونم این زندگی رو قبول کنم، حضانت بچه‌ها به همسرش داده میشه چون خب اصلا جان که زندان بود، بعدش هم که از زندان بیاد بیرون شاید از پس مخارج خودش هم به تنهایی نتونه بر بیاد، چه برسه به 2 تا بچه دیگه. بعد از اینکه از زندان میاد بیرون، رابطه‌اش با بچه‌ها خیلی بد شده بود، به ندرت بچه‌هاشو میدید، ارتباطش یه جورایی داشت کاملا با بچه‌هاش قطع میشد و اگر خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم اصلا شرایط خوبی نداشت، کاملا تنها شده بود، همسر و فرزنداش رهاش کرده بودن، کنارش نبودن و خب یه آدمی هم بود که تازه از زندان اومده بیرون. جان میخواست به زندگیش یک سر و سامونی بده و یه کاری کنه که دوباره بشه همون مرد قابل اعتماد و لاکچری که قبلا بوده و برای شروع تلاش میکنه تا اعتماد از دست رفته مادرش هلن رو دوباره به دست بیاره، رابطهشون رو فیکس کنه، درست کنه. رابطه جان و هلن از وقتی که هلن شده بود مدیریت اون کامپانی به هم خورده بود دیگه، اگر خاطرتون باشه. اما از کجا دیگه کامل هلن از جان ناامید شد؟ بعد از اینکه فهمید جان کلاهبرداری کرده، هم هلن هم کل خانواده‌شون کاملا از جان ناامید شده بودن. یعنی حالتی بود که خاک تو سرت، گند زدی به کل اعتبار خانوادگی ما این همه تلاش کردیم از راه درست به همچین مال و ثروتی برسیم، تو یه شبه گند زدی به کل اعتبارمون. خب ما رسیدیم به سال 95. جان خیلی مصممه که دوباره رابطه‌اش رو با مادر و 2 تا بچه‌هاش درست کنه و این کار رو هم میکنه. میره حرف میزنه، با هم کلی صحبت میکنن و در نهایت هلن و جان تصمیم میگیرن که با هم توی یک خونه زندگی کنن. میرن به یک محله‌ای، اونجا خونه اجاره میکنن. حالا دلیل این زندگیشون با هم دیگه چی بود؟ خب جان که تازه از زندان آزاد شده بود، چند وقت بود و اصلا وضعیت مالیش خوب نبود. هلن هم به خاطر زلزله‌ای که چند وقت پیش اومده بود خونش کامل خراب شده بود و تصمیم میگیرن اوکی بیا یه فرصت خوبیه برای اینکه ما بتونیم رابطمون رو ریپیر کنیم، دوباره با هم زندگیمون رو آغاز کنیم و اون ارتباط مادر و پسری که بینمون به هم ریخته بود رو شاید بتونیم ترمیم کنیم. منطقه‌ای که توش رفتن تا خونه اجاره کنن مثل بیورلی هیلز بود. خونه‌هاش اونجا بسیار بزرگ بود، محله بسیار مرفه نشینی بود، آدم‌ها همه افراد خیلی پولدار بودن و این عمارتی هم که هلن و جان اجاره کرده بودن 4200 فیت مربع توی خیابون بود. یک خونه واقعا بزرگی بود. ببینید اجارش توی اون زمان، یعنی تو دهه 90، ماهیانه 5000 دلار بود. همین الانش هم 5000 دلار برای اجاره یک خونه در بعضی از مناطق خیلی زیاده و حالا شما تصور کنید ما داریم راجع به دهه 90 صحبت میکنیم دیگه. بعد از اینکه جان با مادرش هم خونه میشه، فرزنداش هم از ازدواج دومش، همون اشلی و تایلر، تصمیم میگیرن که بیان تا با مادر بزرگشون و پدرشون جان زندگی کنن. جان برای مدت خیلی طولانی از بچه‌هاش دور بود. خب خیلی دوست داشت دوباره بتونه بهشون نزدیک شه. بچه‌ها هم الان دیگه تقریبا بزرگ شده بودن و خیلی خوشحال بودن از اینکه میخوان با پدرشون وقت بگذرونن. فرصت زندگی توی اون عمارت بزرگ، میدونید یه جوری قلقلکشون داده بود که اوکی ما بریم پیش بابامون زندگی کنیم، توی محله خیلی آنچنانی باشیم، چون محله‌ای که بودن، خونه‌های اون محله کلاً امکانات خیلی زیادی داشتن. مثلا زمین اسب سواری داشتن، زمین گلف داشتن، استخرهای بزرگ داشتن، حتی خیلی از سلبریتی ها توی اون مناطق ساکن بودن. صادقانه باید بگیم اگر هر کس دیگه جای بچه‌های جان بودن و توی همچین موقعیتی قرار می‌گرفتن، همچین چیزی شرایطی براشون فراهم می‌شد، قطعاً به این امارات نقل مکان می‌کردن. خب الان طبیعتاً به خودتون فکر می‌کنید اوضاع زندگی برای یه همچین خانواده‌ای میخواد بد پیش بره. جان
با مادرش. خب به هر حال یک خانومی که سنش بالاتره ممکنه یک مقدار وسواس‌های خاص توی زندگیش داشته باشه، بچه‌ها اذیتشون کنن، سنشون کمتره، نوه‌ها با مادر بزرگشون کنار نیان و این 4 نفر قراره خیلی تو این عمارت عین این فیلم‌ها شلوغ‌کاری بینشون باشه و صادقانه بخوام بگم سگ بزنه گربه برقصه تو زندگیشون. نه خیر، همچین شرایطی نبود. خیلی خوب با هم کنار میان، خیلی خوب همه چیز جلو میره، پیش میره. بچه‌ها خیلی از زندگی با جان و مادر بزرگشون راضی بودن. هلن و جان از زندگی کردن با بچه و نوه‌شون راضی بودن. بچه‌ها توی مدرسه خیلی شرایطشون داشت عالی پیش میرفت، چون مدرسه‌شون هم عوض کرده بودن و آماده بودن یک مدرسه‌ای که نزدیک به اون لوکیشن باشه. خب طبیعتاً مدارسی هم که نزدیک همچین خونه‌های لاکچری هست مدارس خیلی خوبی هن دیگه. همه چیز عالی داره پیش میره توی زندگیشون توی این خانواده تا سال 96 8 می 96 که یک اتفاقی میافته. همسایه‌های این خانواده متوجه شدن که خونه داره آتیش میگیره. پس با آتش نشانی تماس میگیرن. وقتی آتش نشانی میرسه، پشت خونه جان کاملا آتیش گرفته بود. وضعیت انقدر بد بود که 65 نفر آتش نشان توی خاموش کردن این آتیش با هم همکاری میکردن و هنوز موفق نشده بودن آتیش رو کم کنن یا خاموش کنن. آتش نشانا از در پشتی وارد خونه شدن تا چک کنن که آیا کسی داخل خونه هست یا نه. حیاط پشتی و قسمتی از استخر کاملا سوخته بود و نزدیک استخر جسد یک مرد بالغ پیدا میشه. پایین تنه این مرد کاملا سوخته بود و واقعا میشه گفت یک تکه جزغاله بود، چیزی ازش باقی نمونده بود. بعدش آتش نشانا میرن داخل خونه و نزدیک آشپزخونه یک جسد دیگه پیدا میکنن. این جسد وضعیتش حتی از جسد قبلی هم افتضاح تر بود. کامل سوخته بود و شما اصلا نمیتونستی از ظاهرش تشخیص بدی که جسد متعلق به کیه. تنها چیزی که تونستن بفهمن اینه که ابعاد این جسد سوخته بزرگتر از ابعاد یک نوجوان یا کودک و احتمال دادن که پس طبیعتا جسد متعلق به هر کی هست یک شخص بزرگساله. گفتیم جسد کنار آشپزخونه بود و اون ورش تلفن خونه بود. میدونید یه حالتی که انگار این شخص مقتول تلاش کرده قبل از کامل سوختن بره خودش رو به تلفن برسونه، با پلیس یا حالا با نیروهای اورژانس تماس بگیره، اما موفق نشده بود. پلیس میاد خونه رو بازرسی میکنه. بعد از یک مقدار تحقیق کردن میفهمه که 4 نفر توی این خونه زندگی میکردن و اونا الان 2 نفر رو پیدا کردن. 2 نفر که ابعاد بدنشون بزرگه و مشخصه که مربوط به شخص ادالته. پس بچه ها کجان؟ خوشبختانه اون روز ویکند نبود و پلیس پیش خودش میگه احتمالاً بچه ها موقع آتش سوزی رفته بودن مدرسه، پس جای نگرانی نیست و وای میسن که مدرسه بچه ها تموم شه، بچه ها برگردن خونه تا از بچه ها سوالهای بیشتری بپرسن. از اون طرف توی اون چند ساعتی که باید وای میستادن تا بچه ها مدرسه بیان، از اونجایی که پلیس نمیدونست چه چیزی باعث مرگ این 2 نفر شده، آیا مرگشون به خاطر آتش سوزی بوده یا دلایل دیگه ای داشته، جسدها رو تو اون فاصله تو اون بازه زمانی میبرن به پزشکی قانونی تا بتونن هویت و دلیل مرگ رو بفهمن. بعد از معاینات پزشکی قانونی مشخص شد که این جسدها متعلق به جان و مادرش هلنه. شناسایی هویت جسد جان که زمان زیادی نبرد به خاطر اینکه خب صورتش مشخص بود، اما جسد هلن خیلی سوخته بود، سوختگیش خیلی زیاد بود دیگه. برای همین از مدارک دندون پزشکی تونستن کمک بگیرن و بالاخره هویت جسد رو که متعلق به هلن بود مشخص کنن. با وجود اینکه هیچ کس از همسایه‌ها شخص یا اشخاص مشکوکی رو دور و بر خونه ندیده بودن که بگن خب یه نفر دیگه ای اومده و باعث آتش سوزی شده، اما کاراگاه‌های حوزه آتش سوزی از این خونه بازدید خودشون رو کردن. ببینید معمولا بعد از آتش سوزی کاراگاه‌های مخصوص باید اون مکان رو بررسی کنن، حالا چه پلیس به شخصی مشکوک باشه، مظنونی داشته باشه، چه نداشته باشه. یعنی چه آتش سوزی تصادفی و غیر عمد باشه، چه واقعا مخصوصا عمدی این آتش اتفاق افتاده باشه، وظیفه‌شون این بازرسی رو انجام بدن و این کار رو هم میکنن. محققا میرن تحقیق میکنن و توی همون بررسی‌های اولیه چی میفهمن که از مواد آتش‌زا مثل گازوئیل برای شروع آتش سوزی توی این خونه
استفاده شده. این ماده آتش‌زا مستقیم روی بدن مقتولین، رو بدن قربانی‌ها ریخته شده. پس این پرونده یک پرونده جناییه. الان اون چند ساعتی که اشلی و تایلر توی مدرسه بودن گذشته، از مدرسه برگشتن و متاسفانه توی مدرسه در مورد آتش سوزی توی محلشون شنیده بودن، اما خب اصلا با خودشون فکر نمی‌کردن که این آتش سوزی برای خونه خودشون اتفاق افتاده. تا اینکه میرسن دم در، میبینن کلی مأمور پلیس و خبرنگار و ریپورتر اونجا وایساده و با اینکه این بچه‌ها میگم از حادثه اصلا خبر نداشتن، اما مأمورهای پلیس تصمیم میگیرن که زمان چیز مهمیه، زمان طلاست و شروع میکنن از همون ابتدا با بچه‌ها صحبت کردن با امید اینکه شاید بتونن اطلاعاتی از این بچه‌ها به دست بیارن. این رو هم بهتون بگم، اولین مظنون پلیس بچه‌ها بودن، اما خیلی سریع میفهمن که بچه‌ها واقعا در مورد آتش سوزی هیچی نمیدونستن. تمام روز مدرسه بودن و وقتی هم که اومده بودن دیده بودن که دم خونه این همه خبرنگار و پلیس وجود داره و اصلا خونه یه وضعیت خیلی افتضاحی داره، تو آتش سوخته، خیلی شاک بودن. ریاکشناشون واقعی بود، گریه میکردن، حالشون بد بود. اما اشلی میتونه اطلاعات مفیدی به پلیس بده. وقتی اشلی با پلیس وارد خونه شد، اول توی نگاه اولیه گفتش که بعضی از لوازم خونه جابجا شده نیست، مثل کامپیوتر پدرش و همینطور ماشینش. جان یک ماشینی داشت، یک ماشین خیلی لاکچری، یک فورد ماستنگ قرمز لاکچری که پلاکش، یه قسمتی از پلاکش اسم اشلی روش نوشته شده بود، اسم دخترش. کارآگاه‌ها به تمام نیروهای پلیس در مورد این فورد و لوازم جانبی که گم شده مثل همون کامپیوتر اطلاع میدن. یه سری اشیای گرون قیمت هم گم شده بود و خب احتمال اینکه سرقت اتفاق افتاده باشه خیلی زیاد بود. تئوری پلیس این بود که جان و هلن به خاطر یک دزدی ناموفق به قتل رسیدن. اونا فکر می‌کردن که یه نفر برای دزدی وارد خونه شده و بعد جان و هلن رو کشته و برای اینکه نشون بده قتلی اتفاق نیفتاده آتش سوزی رو انداخته. اما خب این نظریه پلیس تغییر میکنه. پلیس شکش به اتفاقهای دیگه بیشتر میشه. چرا؟ چون همون روز صاحب خونه با صاحب اون عمارت با پلیس تماس میگیره. پلیس خوب میخواست با اونم صحبت کنه، خودش تماس میگیره و میگه که من یک هفته پیش وقتی آخرین بار با جان صحبت کردم، یک هفته پیش بود، چی شد که جان به من زنگ زد؟ جان زنگ زد گفتش که لطفاً بیا این در ورودی رو عوض کن، قفلش شکسته. خب خیلی برای من عجیب بود که چه کسی قفل در به این بزرگی رو شکونده، اصلا برای چی باید همچین اتفاقی بیفته؟ و وقتی که من ازش این سوال رو پرسیدم، جان در جواب بهم گفتش که پلیس در خونه رو شکونده، پلیس در رو از جا در آورده. پلیس بعد از اینکه این حرفو میشنوه تعجب میکنه، پیش خودش میگه خب برای چی باید پلیس میومد وارد خونه جان میشد و یه مقدار راجع به این موضوع بیشتر تحقیق میکنن. میفهمن که مامورهای پلیس اون زمان داشتن در مورد جان به خاطر کلاهبرداری و کردیت کارت ها تحقیق میکردن و برای همین به زور وارد خونه شده بودن، درو به زور محکم باز کرده بودن، در حدی که در آسیب دیده بود. حالا الان گیج نشید، پیش خودتون نگید خب جان که یه بار برای کلاهبرداری دستگیر شده بود. بله، ما داریم راجع به بعد از آزادیش از زندان صحبت میکنیم. جان مجدد شروع کرده به کلاهبرداری کردن از بقیه. در واقع اون مقدار کمی از پول که براش مونده بود رو توی یک پروژه ساختمون سازی و تصفیه آب فاضلاب سرمایه گذاری میکنه و این دوتا پروژه رو خیلی جالب به همدیگه ربط میده. اون پروژه تصفیه آب فاضلاب هدفش این بود که همه خونه‌های اون منطقه رو به سیستم فاضلاب شهری وصل کنه. بعضی از خونه‌ها قبلا به یک سیستم فاضلاب غیر دولتی وصل بودن، به همین خاطر پروژه جان خیلی خوب پیش نمیرفت. پس جان تصمیم میگیره که اینوستمنتش رو به مبلغ 3 برابر از ارزش واقعیش بفروشه. خب از همون ابتدا معلوم بود که کسی حاضر نیست سرمایه گذاری جان رو با این قیمت بخره. جان یه راه دیگه برای جبران ضررهاش پیدا میکنه. میفهمه که بعضی از خونه‌ها، همون خونه‌هایی که توی این پروژهش براشون سرمایه گذاری کرده بود، از تانک فاضلاب استفاده میکنن که این برخلاف قانون آب تمیزه. جان به همه ساکنان نامه میفرسته که باید یک مبلغی رو پرداخت کنن تا به سیستم تصفیه فاضلاب وصل شن و اگر این کارو نکنن یه سری کانسیکوئنسز براشون داره.
در واقع جان مستاجرا رو بولی کرد و مجبورشون کرد که بهش پول بدن. حتی توی تحقیقات پلیس بعضی از ساکنین اون مناطق ادعا کردن که جان رسما ازشون دزدی کرده و هیچ وقت پولشون رو بهشون برنگردونده. از همه اینا بدتر یه کاری که جان کرده بود، موقع امضای این قرارداد با خیلی از مستاجرها اطلاعات کردیت کارتشون رو هم ازشون گرفته بود و از این اطلاعات کردیت کارت سوء استفاده می‌کرد و از کردیت کارتاشون برای مخارج شخصی خودش برمی داشت استفاده می‌کرد. حتی یکی از مستاجرها میگه من یک بیلی دارم، یک قبضی دارم روی کردیت کارتم که $40,000 و من این $40,000 رو خرج نکردم. چه کسی استفاده کرده؟ جان. همه این مشکلات و اتفاقات داره کی اتفاق میفته؟ تقریبا 2 هفته قبل از این آتش سوزی. پس پلیس براش این فکر به وجود میاد که نکنه یکی از همین همسایه هایی که جان ازشون دزدی و کلاهبرداری کرده عصبانی شده و بعد از اینکه دیده جان پولشو بهش بر نمیگردونه خواسته با آتش زدن خونه ازشون انتقام بگیره. پلیس توی همین فکرها بود که بالاخره اطلاعات خیلی مهمی از کالبد شکافی به دستش میرسه. کالبد شکافی هنوز چون اجساد سوخته بود کامل انجام نشده بود دیگه، فقط در حدی اوایلش تونسته بودن کالبد شکافی رو ببرن جلو که در ابتدا هویت اجساد رو مشخص کنن. بعد از چند روز دلیل اصلی مرگ این 2 نفر رو پزشک‌های کالبد شکافی میفهمن. اون همین بود که جان و هلن بدنشون پر از جای گلوله بود. یعنی یک نفر حسابی اونا رو به تیر بسته بود، خفشون کرده بود و بعد خونه آتیش گرفته بود. تفنگ کالیبر 38 بوده. تمام این اتفاقات دور بر ساعت 12:30 ظهر اتفاق افتاده بوده و بعد از این تیراندازی حالا شخص قاتل یا اشخاص قاتل خونه رو در نهایت آتیش میزنن و فرار میکنن. حالا دیگه الان پلیس 100% مطمئن بود که جان و هلن به قتل رسیدن و مرگشون اصلاً حادثه و اتفاقی نبوده. پلیس با اطلاعات جدیدی که به دست آورده بود دوباره از بچه‌های جان سوال میپرسه و این بار حالا که چند روز گذشته و اشلی ذره حالش بهتر شده میتونه اطلاعات مفیدتری از قبل از روز حادثه و آتش سوزی به پلیس بده. یعنی سه‌شنبه 7 می میگه یک اتفاق وحشتناکی اون روز برامون افتاد. جان با خانومی به نام تنیکا تامسن دیت میکرد. میدل نیم این خانوم تای بود و من هم تا انتها همون تای صداش میکنم. اشلی گفت که تای اون روز به خونهشون اومده بود. اومدن تای به خونه یکم عجیب بود چون تای خیلی تو خونهشون رفت آمد نمی‌کرد و قبلا فقط 1 یا 2 بار به عمارتشون سر زده بود. اشلی چیز زیادی در مورد تای نمیدونست، فقط میدونست که تای دوست یک خانومی به نام کیمه و کیم هم دوست دختر سابق جان بود. اون روز جان و تای یه دعوای شدید با هم داشتن. اشلی و برادرش جان تایلر نتونستن کل آرگومنت بین جان و تای رو بشنون، ولی به نظر میومد که دعوا بینشون سر پوله. تای از جان درخواست پول کرده بود و جان قبول نکرد که بهش پول بده. تای گفته بود که به این پول نیاز داره چون خودش و مادرش رو قراره از خونه‌ای که اجاره کرده بودن بیرون بندازن. اشلی میگه پدرم جان اصلا براش مهم نبود و حالتی رفتار میکرد که به من ربطی نداره، مشکل خودته، یه فکری به حال مشکل خودت بکن، من بهت این پول رو نمیدم. بعد تای اونجا تفنگش رو در میاره، به طرف جان میگیره و تهدیدش میکنه که اگر به من این پول رو ندی من تو رو به قتل میرسونم. اشلی در ادامه میگه رفتار پدرم خیلی ریلکس بود. وقتی که دید به مرگ داره تهدید میشه، یک تفنگ جلوشه، هیچ ریاکشن مثلا به ترس و اینایی نشون نداد. خیلی آروم و کالم بود. با آرامش تفنگو خیلی آروم دست تای میگیره، گلوله ها رو در میاره، با لبخند تفنگ خالی رو به تای تحویل میده. بعد منو صدا زد، گفت اشلی بیا این سوئیچ ماشین، برو سوار ماشین شو، $200 از بانک بردار بده به تای و بعدش هم تای رو برسون دم خونش. اشلی میگه من خیلی گیج و کانفیوز شده بودم ولی کاری که پدرم گفته بود و براش انجام دادم. بعد از اینکه اشلی به خونه برگشت در حالی که خیلی ترسیده بود از پدرش پرسید که بابا جریان چی بوده، ولی جان جوری رفتار میکرد که اصلا چیز مهمی نیست دخترم، اصلا نگران نباش و به اشلی گفت که تای برای سفر به آمریکای جنوبی به پول احتیاج داشته و خب منم این پولو بهش دادم. اشلی میگه جان اصلا نترسیده بود یا نگران هیچی نبود که خب اشتباهش بوده چون دقیقاً روز بعدش جان به قتل میرسه.
خب ما الان اینجا 2 تا شخصیت جدید داریم. برای همین کاراگاه‌ها به 2 دسته تقسیم میشن. یه گروه از کاراگاه‌ها میرن دنبال اکس جان کیم و گروه دوم میرن دنبال تای. حالا چرا هر دوی اینا مظنون بودن؟ اشلی گفته بود که کیم و تای با هم دوست بودن و هر دوشون با جان دیت کرده بودن. پس برای پلیس مهم بود که از هر دوی این آدم‌ها بازجویی کنه. خونه‌ای که کیم توش زندگی میکرد، محلش زمین تا آسمون با محله‌ای که جان داخلش زندگی میکرد فرق داشت. یک محله واقعا فقیرنشین بود، پر از افراد خلافکار بود، بسیار ناامن بود و تمام خونه‌ها توی این محله قدیمی و میشه گفت خونه خرابه بودن. وقتی پلیس در خونه کیمو زد، کیم بلافاصله در رو باز کرد، اجازه داد که وارد خونه‌اش شن. حالا از خود کیم بهتون بگم، کیم یک خانم جوون و زیبا 27 ساله است و با اکسش که جان میشد 22 سال اختلاف سنی داشت. کیم نقاش بود و با دختر کوچیکش زندگی میکرد. پول زیادی از نقاشیاش به دست نمی آورد و مخارج زندگیش رو با کار کردن توی یک استریپ کلاب تامین میکرد. سال 95 توی همون کلاب برای اولین بار جان رو میبینه، چون جان عادت داشته که همیشه به اون کلاب بره و از همیشگی های اون کلاب بوده، به قول خودمون همون همیشگی بوده. جان توی پول خرج کردن هیچ حد و مرزی نداشت و از نظر کیم جان بسیار آدم مغروری بود. میگه ایگویی داشت و دوست داشت مردم رو با ثروتش بتونه جذب خودش کنه. خب گفتیم جان مشتری دائمی اون کلاب بود دیگه، پس باعث میشد که جان و کیم زیاد همدیگه رو ببینن، زیاد توی اون کلاب هم رو ملاقات کنن. کم کم شروع میکنن به بیشتر آشنا شدن و سر دیت رفتن با هم دیگه. رابطش با جان، اینا رو خود کیم میگه رابطه‌ام با جان اصلا رابطه جدی نبود. در واقع اگر بخوام باهاتون رو راست باشم، من با جان فقط به خاطر پولش دیت میکردم. جان توی اجاره خونه من بهم کمک میکرد، بعضی از نقاشی هامو میخرید و خب من هم باش وقت میگذروندم. بعضی وقتا تو خونه من با هم سکس میکردیم، بعضی وقتا جان منو دعوت میکرد به قرارهای مختلف، مثلا واسه شام میرفتیم بیرون، اما ارتباطمون اینطوری بود. یه ذره که از ارتباطشون میگذره، جان به کیم میگه که ببین من به تو خیلی علاقه پیدا کردم و دوست دارم که رابطمون جدی‌تر شه، من واقعا عاشق تو شدم. حتی شروع میکنه برای کیم نامه‌های خیلی عاشقانه فرستادن، گل میفرستاده دم خونه‌اش، هدیه‌های مختلف و حتی خیلی اوقات هدیه‌های گرون میخریده میفرستاده. ولی کیم اینطوری بوده که نه، من نمیخوام با تو یا با هیچ کس دیگه وارد رابطه جدی بشم، چون اصلی ترین دلیلش من به تو هیچ حس خاصی ندارم و دوست دارم رابطمون همجوری کژوال بمونه. این ایگنور کردن جان باعث میشه که بیشتر هرس بزنه که نه، ما باید با هم توی ارتباط باشیم و الان از اون اصرار، از اون یکی انکار. جان میگفته که نه، من واقعا دوست دارم با تو رابطه باشم. کی میگفته که نه، من دوست دارم رابطمون تو همین حد بمونه، همین حد که هر از گاهی با هم سکس میکنیم، این ور اون ور میریم و تو هم حالا یه سری کارا برای من انجام میدی. من دوست ندارم وارد مسئولیت روابط بشم. اما از یه جایی به بعد این وضعیتی که کیم هی میگفت بابا من دنبال رابطه طولانی مدت نیستم و جان خیلی اصرار میکرد، برای کیم خسته کننده شده بود. پس در نهایت تصمیم میگیره که کلا ارتباطش رو با جان قطع کنه. جان نمیخواست این موضوع رو بپذیره و از یه جایی به بعد شروع کرد آزار و اذیت کیم. حالا این آزار و اذیتی که میگم یک مقداری متفاوت تر از آزار و اذیت هایی که تو پرونده های جنایی با هم بررسی کردیم، یعنی مثلا حالتی که آزار و اذیت فیزیکی به کیم برسونه یا تهدیدش کنه و اینا نبود. کیم میگه من بعد از یه مدت فهمیدم که جان افراد مختلفی رو میذاره تا منو بپان. ببینید یه محله فقیرنشین هم داشتن دیگه، مثلا طرف با $50 حاضر بوده یه هفته کیم رو زیر نظر بگیره و این کارها رو میکرد. البته کیم نمیتونه مدرکی هم برای این حرفاش بیاره و اثبات کنه و من صرفا دارم براتون تعریف میکنم، راست و دروغش رو نمیدونم که آیا واقعا جان این کارها رو میکرده یا نه. حتی کیم توی صحبتاش به پلیس میگه جان همسایه 19 ساله من تای رو هایر کرده بود تا منو زیر نظر داشته باشه. خب اسم تای براتون آشناست دیگه، همون خانومی که جان رو با اسلحه تهدید کرده بود. حالا تای کیه؟ تای با مادرش توی یکی از واحدهای همون محله، همون آپارتمانی که کیم زندگی میکرد
زندگی میکرد. قبل تمام این مشکلات کیم با جان، تای و کیم رابطه دوستانه نزدیک و صمیمی با هم دیگه داشتن. برای تای، کیم مثل خواهر بزرگترش بود. تای بعضی وقتا از دختر کیم نگهداری میکرد و میشه گفت بیبی سیتر دخترشون بود. به خونه کیم سر میزد، از تلفنش استفاده میکرد. یعنی خیلی با هم صمیمی بودن. اینقدر با هم دیگه صمیمی بودن که خیلی وقتا بدون اجازه و در زدن وارد خونه کیم میشد، یا حتی خیلی وقتا کیم کلید خونش رو به تای میداد، میگه مثلا من دارم میرم فلان جا نیستم، تو میخوای 2 ساعت دیگه بیای خونم، بیا کلیدو داشته باشه، کلیدو فلان جا گذاشتم، برو بردا برو تو خونه. همین صمیمیت زیاد از حدشون، همین که یک سر کیم و تای پیش هم بودن، در واقع میشه گفت تای یک سر خونه کیم بود، باعث میشه که تو یکی از اون بارهایی که جان اومده بود تا کیم رو ملاقات کنه، با تای هم آشنا شه. یه روز جان اومده بود خونه کیم، میخواسته که از نقاشیاشو بخره، این کار رو هم میکنه. یک عالمه پول نقد در میاره، میده به کیم بابت خرید یکی از تابلوهای نقاشیش، و این زمانیه که تای هم اومده خونه کیم، داره این صحنه رو میبینه. خب با هم سلام میکنن، کیم این 2 نفر رو به هم معرفی میکنه و بعد از اینکه جان از خونه میره بیرون، تای اینطوری بودش که وای این کی بود، این چقدر خفن بود، یهو این همه پول عجیبش در آورد به تو داد واسه نقاشی، دختر این کیه؟ کیم هم بهش میگه یه آدمیه که مثلا یکی از دوستای قدیمیمه، میشناسمش و دوست داری شما دوتا با هم اصلا آشناشین. میدونید کیم میخواست از شر جان خلاص شه، چون گفتم بهتون جان خیلی گیر داده بود بهش که بیا ما با هم وارد رابطه جدی شیم، و بهش میگه که میخوای تو بیا باش آشنا شو، این شرش هم کنده شه. خب تای هم که از خداش بود گفت آره حتما، و اینطوری میشه که این 2 نفر رو کیم با هم آشنا میکنه. جان هم که قربونش برم دست رد به هیچکی نمیزد، میره دیت کردن با تای، و در نظر داشته باشید جان اینجا 49 سالشه، تای 19 سالشه، یعنی رابطه بینشون هم رابطه عاشقانه جدی نبود، رسما یک رابطه شوگر ددی شوگر بیبی بود. این 2 نفر هم توی رابطهشون نهایت استفاده رو از همدیگه میبردن. جان مدام از تای راجع به کیم میپرسید، از اون طرف پولای زیادی هم برای تای خرج میکرد. میدونید یه جورایی 2 سرسود بود دیگه. کیم به پلیس میگه تای از اینکه جان اینقدر مرد پولداری بود خیلی ذوق زده شده بود و تمام مدت میومد خونه من در رابطه با این موضوع حرف میزد. خب تا یه جایی این صحبت کردن عادیه، وقتی بین 2 تا دوست یه نفر با یکی دیگه آشنا میشه و ذوق داره راجع به اون رابطه صحبت میکنه، خب این خیلی چیز عادیه. اما از یه جایی به بعد رفتارها و صحبتهای تای تغییر میکنه. تای شروع میکنه شو آف کردن، پوز پولاشو دادن، لباسهای گرون قیمت میپوشید، کادوهای با ارزششو میآورد دونه به دونه به کیم نشون میداد، حتی با ماشین جان این ور اون ور رفت آمد میکرد و رفتارش شروع شده بود که مثلا ببین کیم، نگاه تو این آدمو نتونستی کنار خودت نگه داری، من نگهش داشتم. دیگه حالتی شده بود که کیم میدید رسما تای تلاش میکنه جوری رفتار کنه که کیم بهش حسادت کنه، و این احتمال برای کیم به وجود میاد که جان از تای خواسته که اینطوری رفتار کنه تا کیم رو دوباره ترغیب کنه که باهاش وارد رابطه شه. علاوه بر این تای همیشه دنبال کیم بود، هر جا کیم میرفت تای هم اونجا بود. یه حالتی بود که انگار داره جاسوسی کیمو میکنه، یعنی جان ازش خواسته ببین من برای تو تمام این کادوها رو میخرم، تمام این کارها رو میکنم، ولی 2 تا شرط داره. یکی این که همه اینا رو ببری به کیم نشون بدی، شو آف کنی جلوش، حس حسادت و حسودی که آدم‌ها تو وجودشون دارن رو قلقلک بدی، و 2 این که جاسوسی این آدم رو برای من بکنی، هر جا میره هر کاری میکنه به من اطلاع بدی. ارتباط کیم و تای انقدر بدجور میشه، انقدر این رفتارهای تای برای کیم اذیت کننده میشه که کیم از یه جایی به بعد میگه میدونی چیه، گور بابای این رابطه، من اصلا دوستی با تو رو هم نخواستم، و ارتباط دوستیش رو با تای هم قطع میکنه. خب الان پلیس ها تا حد زیادی خط زمانی داستان و جزئیات و گذشته رو میدونن، اما همچنان کیم هم مظنونه دیگه توی این رابطه. اما انتهای حرفش کیم یک حرفی به پلیس میزنه، میگه که 1 روز قبل از مرگ جان، قبل از اون تاریخی که جان به قتل برسه، تای به من گفته بود که رفته خونه جان و اون رو با تفنگ تهدید کرده.
خب این حرف با حرف اشلی دختر جان یکی بود دیگه. اشلی هم گفته بود به پلیس که تای اومده بود توی خونمون یه روز قبل و جان رو تهدید کرده بود. پس الان مظنون اصلی پلیس تای نه کیم. کیمو میذارن کنار و ببینن که تای چی کارا کرده. اولش که میرن خونه تای، مادر تای خونه بوده و به پلیسا میگه که دختر من خیلی مهربونه، خیلی باهوشه، همیشه به من کلی کمک میکنه و توی این چند وقت اخیر چند تا شغل مختلف عوض کرده، به عنوان صندوقدار جاهای مختلف مثلا کار کرده. پلیس میفهمه که تای یک دوست پسری داشته به نام دینا وورن. تای و دینا مدتی با هم رابطه داشتن و به نظر میاد که حتی یک بچه مشترک هم با هم داشتن، ولی باز من در رابطه با این بچه مشترکه نتونستم اطلاعات بیشتری پیدا کنم و فقط در این حد براتون بیان کردم. این در حالیه که تای اون رابطه شوگر ددی شوگر بیبی رو هم با جان داره ها. پلیس از مادر تای میپرسه که ببینم آیا تای تفنگ داشته؟ مادرش میگه آره تای تفنگ داشته. میگن چه تفنگی؟ میگه یه تفنگ کالیبر 38 و همیشه اونو توی یه صندوق قفل شده توی اتاقش نگه میداشته. مامورای پلیس به مادرش میگن میشه ما رو ببری توی اتاق، میشه جای تفنگش رو ما نشون بدی؟ مادرش هم میگه آره چرا که نه. میرن داخل اتاق تای، در اتاق رو باز میکنه مادرش، اون صندوق رو میخواد نشون بده و میبینن که در صندوق بازه. مادرش گفته بود در صندوق قفله دیگه همیشه. در صندوق باز بود و هیچ تفنگ هم داخلش نبود. پس مشخصه که تای تفنگ رو برداشته و الان دیگه پلیس میدونه تای کسی بوده که به جان و هلن شلیک کرده، تفنگ رو برداشته، رفته بهشون حمله کرده، شلیک کرده، آتش سوزی رو انداخته. اما خب نمیتونن تای رو پیدا کنن. خیلی هم طول نمیکشه از اینکه بخوان تو خیابونا و همه جا دنبال تای بگردن یا براش حکم دستگیری مثلا اعلام کنن این ور اون ور. نه، به خاطر اینکه بعد از چند روز تای خودش با پلیس تماس میگیره و میگه که من مظنونم توی این پرونده، میخوام بیام باهاتون صحبت کنم. بریم تا صحبت‌های تای رو با نیروی پلیس بشنویم. تای میگه که اون و جان رابطه خیلی جدی نداشتن و جان بهش پول میداده تا کیم رو زیر نظر داشته باشه. گفت آخرین بار جان رو روز دوشنبه 6 می دیده. پلیس ازش میپرسه که مطمئنی یا نه، چون به گفته اشلی و همینطور شهادت کیم تای روز سه‌شنبه 7 می رفته بوده تو خونهشون و داشتن با جان با هم دعوا میکردن. تای خیلی پافشاری میکنه و میگه که نه، من مطمئنم آخرین بار 6 می جان رو دیدم، یعنی 2 روز قبل از به قتل رسیدن جان. پلیس از تای میپرسه که آیا اون روز که رفتی جان رو ببینی تفنگ همراهت بوده؟ تای میگه نه. میگه حتی نمیدونه از کجا میشه تفنگ خرید. پلیس بهش میگه ولی مادرت گفته بود که تو یه تفنگ داری، تفنگو توی اتاق توی یک صندوق نگه میداری. و تای انکار میکنه، میگه نه مادرم چرت و پرت گفته. ولی خب پلیس خیلی به تای مشکوکه. بعد از تمام این حرفا تای شروع میکنه نظریه ارائه دادن به پلیس. میگه که میدونید چیه؟ شما میدونستید کیم در حال حاضر با یک مأمور پلیس دیت میکنه و احتمال خیلی زیاد اون تفنگی که جان باش به قتل رسیده مال همون مأمور پلیس. کیم جان رو به قتل رسونده و کاری کرده که تمام فوکوس بیاد روی من، به خاطر اینکه خب به هر حال با یه مأمور پلیس دوسته دیگه، اون مأمور پلیس هم دستش بازه. حتی تای ادعا میکنه که جان، کیم و دختر خودش رو تمام مدت مورد آزارها و اذیت‌های جنسی قرار میداد و میدونید همش تلاش داره که حواس پلیس رو پرت کنه از اصل قضیه. خب پلیس خیلی تعجب میکنه، میره با کیم دوباره راجع به این موضوع صحبت میکنه، با اشلی صحبت میکنه و هر دوی اونا میگن نه، جان همچین آدمی نبود. شاید گاهی اوقات داره هرز میپرید اما اصلا اینطوری نبود که بخواد ابیوزی انجام بده. پس این ادعای تای هم میره کنار. به هر حال پلیس نمیتونه تای رو زیاد نگه داره، چون تای با پای خودش رفته بود با پلیس صحبت کنه، مدرکی هم بر علیهش نداشتن هنوز و تای از اداره پلیس میاد بیرون. چند روز دیگه بزنیم جلو که یه نیروی پلیسی توی یک خیابونی یه ماشین پیدا میکنه. کدوم ماشین؟ همون فوردی که جان داشتش. این ماشین یه گوشه کنار یک جاده خلوتی افتاده بود، پلاکش کنده شده بود، اما مشخصات ماشین دقیقاً همون مشخصاتی بود که اشلی داده بود، بقیه همسایه‌ها و شاهدها داده بودن و میدونستن که جان همچین ماشینی داره.
در کنار اینکه خیلی از لوازمی که اشلی گفته بود گم شده از تو خونمون داخل اون ماشین بود، به علاوه کامپیوتر شخصی جان. پلیس شروع میکنه انگشت نگاری کردن از داخل ماشین و تمام اثرهای انگشتی که داخل اون ماشین بود عجیب بود، مال یک شخص غریبه بود، نه متعلق به جان بود، نه متعلق به اشلی بود و نه حتی متعلق به مثلا همسر سابق جان بود. این اثرهای انگشت متعلق به یک آقایی بود به نام هوزه منندز، اگر درست تلفظ کنم فامیلیش رو. حالا این هوزه که اینقدر فامیلیش سخته، حداقل برای من کیه؟ پلیس میره پیداش میکنه، باش صحبت میکنه، میفهمه که هوزه یه آقاییه که توی خلافهای ریز و درشت دست داره و الان اثر انگشتش تو ماشین شخص مقتول پیدا شده، پس خیلی پاشگیره. همه چیزو به پلیس میگه که اون روز، همون روزی که شما دارید میگید تاریخ قتله، تای با من تماس گرفت، به من گفتش که یک ماشینی دارم، یه فورد فلان مدل خیلی لاکچریه و این ماشین رو من میخری. منم بهش گفتم آره چرا که نه و اومدم که ماشین رو ببینم. کجا با هم قرار میزنن؟ تو همون خیابونی که پلیس ماشین رو پیدا کرده بود. حوزه میاد ماشین رو میبینه، اما همون موقع میفهمه که چند ساعت قبل یک قتلی اتفاق افتاده. یعنی از تای میشنوه، میگه که صاحب ماشین کجاست؟ میگه صاحب ماشین مرده و حوزه میگه من اونجا کشیدم کنار، گفتم نه من این ماشین رو نمیخرم به خاطر اینکه این یک دزدی ساده نیست و صاحب ماشین به قتل رسیده. پشیمون شدم، بیخیال شدم. تای بهم گفت پس من این ماشین رو چیکار کنم؟ بهش گفتم نمیدونم، مشکل خودته و من رفتم. اگر اعترافات حوزه درست باشه پس یعنی 100% تای شخصیه که هلن و جان رو به قتل رسونده. چند روز بعد یه آقایی، میشه گفت همون باغبون، شغلشون باغبونی فضاهای سبز و حیات خونه هاست، من نمیدونم حالا معادل فارسیش چی میشه، یک آقایی با پلیس تماس میگیره و اطلاعات خیلی مهمی رو در مورد این پرونده در واقع میده. این آقا میگه اون روز من توی اون محله مشغول به کار بودم، مثلا چند تا خونه اونورتر، ولی به خونه جان و هلن هم مشرف بودم، دید داشتم. چند بار صدای شلیک تفنگ شنیدم و حتی بوی دود هم حس کردم. بعدش یه خانومی رو دیدم، مشخصات ظاهری که از این خانوم به پلیس میده کاملا شبیه تای بوده. میگه این خانوم از خونه اومد بیرون، سوار یک ماشین فورد قرمزی شد و رفت. من اصلا مشکوک نشدم، پیش خودم فکر کردم که خب این زن یا اونجا زندگی میکنه یا اومده دوستش رو ببینه، اونم ماشین خودش بوده و حالا به خاطر شاید این آتش سوزی که توی محله اتفاق افتاده از اونجا دور شده، چون این آقای به اصطلاح باغبون خب همه اعضارم نمیشناخت دیگه. اما چند روز بعد که اخبار به قتل رسیدن جان و هلن رو خوندم، فکر کردم بهتره چیزایی که دیدم رو بیام به پلیس اطلاع بدم. خب حالا دیگه از اینجا به بعد همه چیز بر علیه تایه. ولی پلیس قبل از اینکه به طور رسمی تای رو دستگیر کنه میخواست با یه نفر دیگه هم صحبت کنه. اونم دوست پسر تای، دینا وورن بود. یادتونه دیگه گفتیم با یک پسری به اسم دینا دوست بود. دینا رو میخوان که بیاد تا ازش بازجویی کنن و تمام مدت خیلی همکاری خوبی با پلیس داشت. خیلی محکم و با اطمینان گفت که توی قتل جان و هلن هیچ نقشی نداشته. دینا حتی قبول کرد که تست دروغ سنجم انجام بده. موقع تست ازش پرسیدن آیا میدونی چه کسی جان و هلن رو به قتل رسونده؟ دینا گفت نمیدونم، ولی دروغ سنج نتونست تشخیص بده که این جواب حقیقت داره یا دروغه. دینا در مورد ماشین و لوازمی که توی ماشین هم پیدا شده مثل اون کامپیوتر به پلیس توضیح میده و خب این برای پلیس عجیب بود. پلیس اینا رو از قبل میدونست آلردی، به خاطر اینکه خودشون ماشین رو پیدا کرده بودن، ولی این اطلاعات رو پابلیک نکرده بودن، نگفته بودن که مداخل ماشین مثلا همچین چیزهایی رو پیدا کردیم. پس دینا از یه جایی از این موضوع با خبر بوده دیگه. این جزئیات و این دیتیلز رو تو از کجا داری و پس چرا به پلیس راجع به قتل ها نمیگی؟ پلیس هم بهش میگه ببین این اطلاعاتی که تو داری میدی ما جایی پابلیک نکردیم، چطوری اینا رو میدونستی؟ دینا تمام مدت میگه که من بیگناهم، من توی قتل کاری نکردم و پلیس بهش میگه اگر که همکاری نکنی ما میتونیم تو رو هم به جرم اتهام در قتل دستگیر کنیم. به هر حال تو اطلاعاتی داری که فقط شخص قاتل اینا رو داره و یه جا داری دیگه. برای همین دینا قبول میکنه تا وارد
استینگ آپریشن بشه با پلیس. حالا این استینگ آپریشن چیه؟ یک عملیات پلیسیه که برای دستگیر کردن فرد مجرم انجام میشه. توی این عملیات معمولا یک افسر پلیس، حالا کاراگاه یا یک نفر از مردم عادی نقش مجرم یا قربانی رو بازی میکنن و با مظنون همراه میشن تا شواهدی از جرمهاش رو به دست بیارن. خب توی این پوینت که خود کاراگاه ها و شخص پلیس و آدم غریبه که نمیتونه این کارو کنه، کی باید این نقش رو به عهده بگیره؟ دینا. قرار میشه که به دینا یک مایک وصل کنن، بعد بگه که به تای میخوام ببینمت و توی یک میتینگ در مورد قتل جان و هلن از تای شروع کنه سوال پرسیدن و با تریک و حقه زدن کاری کنه که تای بالاخره اعتراف کنه. ما هم برسیم به جمعه 24 می، روزی که دینا و تای قرار میشه توی پارکینگ یک محوطه‌ای هم رو ببینن. از اون طرف پلیس چندین متر اونورتر توی یک ونی نشسته بود و خب اون شنودی که گذاشته بودن رو داشتن بررسی میکردن و گوش میکردن که چه حرفایی بین این دو نفر رد و بدل میشه. دینا میرسه، تای هم میاد، سوار ماشین میشن و دینا شروع میکنه پرسیدن سوالهای مختلف در رابطه با اون روز از تای. حالا چجوری صحبت رو با تای شروع میکنه که تابلو هم نشه؟ بهش میگه ببین من خیلی نگرانم، نمیدونم تو الان به خاطر این قتلی که اتفاق افتاده توی دردسر افتادی یا نه. اگر که تو به من تمام واقعیت رو بگی، پس فردا که برات مشکلی هم پیش بیاد من میتونم بیشتر کمکت کنم. و اونجا میشه که تای شروع میکنه به اعتراف کردن. میگه که آره واقعیت من اون روز وقتی رفتم جان رو ببینم کشتمش، با هم درگیر شدیم. درگیریمونم به خاطر این بود که من از جان پول خواسته بودم، جان به من پول نداده بود، بهم گفت چون تو با من سکس نکردی این چند روز اخیر منم بهت هیچ پولی نمیدم و با هم درگیر میشیم و من هم در ادامه میکشمش. میگه میخواستم از جان انتقام بگیرم و یه نقشه خوبی میکشم. تصمیم گرفتم که از جان پول بدزدم، ولی خب این میزان پول دزدیدنی که تو ذهنم داشتم برام کافی نبود، چون خیلی بیش از حد از دستش عصبانی بودم. تصمیم گرفتم بکشمش. هلن رو هم مجبور شدم بکشم چون هلن اون روز خونه بود و شاهد این قتل بود. بعدش خونه رو آتیش زدم، تمام مدارک جرم رو از بین بردم و حالا از طریق گفته های تای اگر بخوام دقیقاً همون روزی که قتل اتفاق افتاد و براتون تعریف کنم چطوری پیش اومده. یکی از دوستای تای اونو رسونده بوده دم خونه جان، میره پیش جان، با جان دعوای خیلی شدیدی میکنه، مثل روز قبل تفنگ رو میگیره به سمت جان. منتها اون روز جان مثل روز قبل ریلکس برخورد نمیکنه. احساس میکنه که انگار این بار یه نگاهی توی چشمای تای، انگار که امروز دیگه واقعا میخواد بهش شلیک کنه. میترسه، تلاش میکنه که از خونه فرار کنه، میره به سمت استخر بدوه، اما همون موقع تای بهش شلیک میکنه. اگرم خاطرتون باشه گفتیم جسد جان رو بیرون از خونه دم استخر پیدا کرده بودن. بعد تای برمیگرده داخل خونه تا هلن رو هم بکشه. تای نمیخواست هلن رو بکشه، ولی خب چون هلن توی خونه حضور داشت و شاهد قتل جان بود مجبور میشه که اون رو هم به قتل برسونه. بعد از کشتن هلن تای مقداری گازوئیل پیدا کرد، روی جسدها و قسمت‌هایی از خونه ریخت، حتی روی تختی که قبلا با جان روش سکس کرده بودن هم گازوئیل ریخت به امید اینکه یه وقت دی ان ای از خودش به جا نذاره. بعد یه سری وسایل از خونه برداشت، گذاشت داخل همون فورد قرمز، خونه رو آتیش زد و با ماشین از اونجا فرار کرد. تمام این اعترافات دقیقاً همون چیزهایی بود که پلیس بهش نیاز داشت. پلیس به طرف ماشین دینا رفت، تایو از ماشین بیرون آوردن و دستگیرش کردن. دیگه الان تای به آتیش زدن، دزدی و 2 مورد قتل درجه 1 متهم شده. تلاش میکنه وثیقه بذاره، وثیقش رد میشه و تای میگه توی دادگاهاش که من بیگناهم، پس باید براش دادگاه‌های طولانی تری برگزار شه. دادگاهاش هم چند سال بعد تاریخش میفته تا شروع شه. موقعی که تای توی زندان بود به انتظار اینکه دادگاهاش شروع شه با یک همبندی آشنا میشه به نام دین ساتن. اسمها رو قاطی نکنید، اون دوست پسرش دینا بود اسمش، این همبندیش اسمش دینه. این 2 نفر خیلی با هم صمیمی میشن و دین قرار بود چند وقت دیگه از زندان آزاد شه. خب تای این فرصت رو خیلی خوب میدونه تا بتونه انتقامش رو از دینا و کیم بگیره. دینا که فروخته بودش با پلیس همکاری کرده بود که لو بده
تای رو. کیم هم بر علیه شهادت داده بود دیگه. خب این خیلی کینه به دل گرفته بود. البته خب برای خود من خیلی منطقی نیست که چرا انقدر از کیم هم عصبانیت و کینه به دل داشت. حالا دینا رو میگیم خب فروخته این آدم رو، با پلیس همکاری کرد، اوکی، ولی واقعا نمیدونم چرا انقدر دست کیم ناراحت بود. باز از یه طرف دیگه با خودم فکر میکنم ما داریم راجع به یک شخصی صحبت میکنیم که 2 نفر رو به قتل رسونده، اونم به خاطر مسائل کوچیک و غیر مهم، یعنی حالا به خاطر یه سری مسائل مالی و به من باید پول بدی و همچین چیزایی. پس این آدم نمیتونه خیلی منطقی فکر کنه. احتمالاً دلیل ناراحتی و نفرتش از کیم هم یه چیزیه که به نظر خودش خیلی منطقی میاد، اما از نظر ما شاید اصلا منطقی نباشه. به هر حال تای و دین نقشه کشیدن که دین کیمو پیدا کنه، بهش حمله کنه بعد از اینکه از زندان آزاد شد، ولی این نقشه اصلا عملی نشد، چون پلیس موقع بازرسی سلول ها یک نقشه از محل زندگی کیم و دست‌نوشته هایی از تای پیدا کرد که تای نوشته بود باید از کیم اعتراف بگیرین و مجبورش کنین یک سری حرف ها رو بزنه و بعد بهش حمله کنین. خب این افتضاح دیگه. یعنی تای توطئه چینی علیه کیم و نقشه برای حمله به دینا رو ریخته بوده. بابت این موضوع هم متهم میشه و قرار میشه یک دادگاه جداگونه ای هم بابت این موضوع بگیره. بالاخره سال 98 دادگاهاش برگزار میشه و صحبت‌ها بر اساس این بود که تای احتمالاً میخواد حکم اعدام بگیره. البته مردم نظرات خیلی متفاوتی در رابطه با حکم تای داشتن. گفتیم تای خیلی جوان بود دیگه، 18-19 ساله بود. خیلی از مردم میگفتن که تای خیلی جوان بوده و با وجود تمام این قتل، 2 تا قتلی که انجام داده، حقش نیست که اعدام بشه. اون توی سن خیلی خیلی جوونی این جرم ها رو مرتکب شده و هنوز مثلا مغزش رشد کامل رو نداشته. توی اولین روز دادگاهش تای یه حرکتی میکنه که همه شوکه میشن. خب ببینید تا اینجا تای گفته توی بازجویی اولش با پلیس، اگر یادتون باشه، که اصلا هیچی رو به عهده نگرفته بود. حتی راجع به تفنگ داشتن و اینا هم گفته بود نه، من هیچ تفنگی ندارم و من نبودم دستم بود و همسایه بغلی قتل انجام داده و من یکی نبودم. حتی بعد از اینکه پلیس ازش اعتراف داشته، بعد از اینکه دیگه کاملا مدرک خودش داده بوده دست پلیس، باز هم ادعای بیگناهی کرده بوده. برای همین قرار شده دادگاه‌های مهمتری براش برگزار بشه. اما یه کاری میکنه، روز اول دادگاهاش میگه که من گناهکارم و به تمام این قتل‌ها، به تمام این جزئیات اشاره میکنه، اعتراف میکنه در واقع. چرا این کارو کرده بود؟ چرا خودش رو گناهکار دونست؟ به دلیلی که خیلی از شما الان میتونید حدس بزنید، به خاطر اینکه نمیخواست اعدام بهش بخوره. تا یک اعترافنامه خیلی طولانی رو توی دادگاه خوند که خلاصه متنش اینه که میگه توی 8 می سال 96 من جان و هلن رو با یک تفنگ کالیبر 38 به صورت خودخواسته به قتل رسوندم. این 2 قتل موقع دزدی اتفاق افتادن و قتل درجه 1 هستن. همچنین من بعد از قتل‌ها محل سکونتشون رو آتیش زدم. توی ماه جون سال 96 زمانی که توی زندان بودم با همبندیم دین توطئه چیدم که به دینا و کیم هم حمله کنم و بهشون آسیب شدید فیزیکی وارد کنیم که موفق نشدیم. با این کار اون اعدامی که میخواستن بهش بدن کاملا حکمش تغییر میکنه. به جاش تای به 2 تا حبس ابد محکوم شد و حالا باید تا آخر عمر توی زندان باشه. در حال حاضر تای توی زندانه. توی یک سایتی داخل زندان که مخصوص زندانی هاست پروفایل درست کرده. این سایت کاملا رصد میشه توسط نیروهای پلیس، اما به زندانی هایی که رفتارشون خیلی خوبه مثلا این امکانات رو میدن. و چیکار میکنن زندانی ها؟ از طریق این وبسایت میتونن با مردم چت کنن. الان من یک قسمتی میخوام در رابطه با این پروفایلش رو براتون بخونم، خیلی عجیبه و احساس کردم خوبه این بخش رو هم توی پرونده بیارم. پروفایلی که درست کرده اینجوریه. نوشته که اسم من تنیکا تای تامسنه، من یک زن سیاه پوست سینگلم که خیلی پر انرژی و مثبت نگرم. 40 سالمه، وزنم 135 پونده، پاهای کلفتی دارم و یک پوسی خوشگل. منظورش از پوسی همون اندام جنسیش بوده به فارسی بخوام بگم.
من چشم‌های قهوه‌ای زیبا و لب‌های بزرگ دارم که مخصوص بوسیدن ساخته شدن. تمام تلاشم رو می‌کنم که با آدم‌های مثبت در ارتباط باشم و از آدم‌های ساده و کم استعداد بیزارم. دوست دارم با آدم‌های جدید که طرز فکرمون یکیه آشنا بشم. دنبال دوستی با یک مرد وفادار، قابل اعتماد و باهوش هستم. نژاد، سایز و سنش اصلاً برام مهم نیست. من اول به چیزی که توی ذهن و قلبت هست جذب میشم و بعد به ظاهرت توجه می‌کنم. من خیلی ماجراجو و اجتماعیم و همیشه دنبال کسب تجربه‌های جدیدم. به رقص، آشپزی، مطالعه کردن و فیلم علاقه زیادی دارم. من از هر نظر بدن فیتی دارم. به دنبال فوتبال و بسکتبالم و از همه چیز بیشتر خندیدن رو دوست دارم. به یاد داشته باش که بی‌نقص‌ترین الماس‌های این دنیا ناشی از تضمین بزرگترین لذت‌ها هستن. مشتاقانه منتظرم که با هم صحبت کنیم. آره، از این نظر بهتون گفتم خیلی این پروفایلی که درست کرده جالبه، خیلی اعتماد به نفس بالایی داره، واقعا دمش گرم. من خودم همچین اعتماد به نفسی رو ندارم، ولی میدونم که الان براتون یک سوالی پیش میاد که چطوریه که زندانی ها توی زندان گاهی اوقات بتونن پروفایل درست کنن و خب دنبال مثلا یک سکس پارتنری بگردن. ببینید توی بیشتر زندانی ها شرایط سکس کردن رو ندارن. خب به چند دلایل امنیتی، فوکوس روی اصلاح رفتارشون. میدونید منظورم چیه؟ شما رفتی توی زندان که اصلاح شه رفتارت، نرفتی هالیدی. و همینطور مسائل روانی و احساسی. اما توی برخی از شرایط زندانی ها میتونن با بعضی از افراد سکس داشته باشن، مثل زندانی هایی که پارتنر قانونی دارن، همسر یا کامن لا دارن، و یا مثلا ویزیتورهایی دارن که دلشون میخواد با این ویزیتورها وارد رابطه بشن. باز هم میگم توی تمام زندان ها همچین شرایط و قوانینی نیست. دیدی توی بعضی از پرونده ها بهتون میگم طرف مثلا قاتل زنجیره‌ای بوده یا قتل خیلی خشنی انجام داده، فرستادنش به یک زندان فوق امنیتی. خب توی چنین زندان های همچین شرایطی نیست، اما تو بعضی از زندان ها هست تک و توک. این ویزیتورهایی هم که بخوام با زندانی ها حالا یه چند دقیقه سکسی داشته باشن، فکر نکنید خیلی راحته. من اینا رو تحقیق کردم در رابطه با این پرونده، دارم بهتون میگم خیلی کارشون سخته. شخص ویزیتور باید یک عالمه مراحل قانونی رو طی کنه تا اجازه بدن چند دقیقه بتونه حالا با اون زندانی سکس داشته باشه. باز همینا همه در صورتیه که اون زندانی خیلی رفتار خوبی از خودش نشون بده، حالت ریوارد، جایزه مثلا بهش بگن اوکی خب شما اجازه داری تو این سایت ثبت نام کنی. خب ظاهرا تای هم رفتار خوبی از خودش نشون داده بوده که اجازه دادن همچین پروفایلی رو درست کنه دیگه. این رو هم بگم آخرین آپدیتی که در رابطه با این پرونده شده سال 2019 تای تجدید نظر میزنه به حکمش، اما توی سال 2020 یعنی یک سال بعدش رد میشه و بهش میگن نه شما همین حبس ابدت رو داری. پرونده عجیب امروز به اتمام رسید و من از همه بیشتر دلم برای هلن مادر جان سوخت. واقعا آشا نخورده و دهن سوخته بود، یعنی داشت واسه خودش زندگیشو میکرد و تلاش داشت حالا مشکلاتش رو با پسرش حل کنه و آخر هم همون روابط ناسالم پسرش باعث شد که جونش رو از دست بده. و خب خود جان هم مقتول دیگه پرونده امروز ما هست. درسته در طول پرونده یه جاهای جان شاید بعضیامون رو مثلا متعجب کرده یا حتی بعضی از رفتارش ناراحتمون کرده، اما صحبتی که من همیشه دارم هیچ کس با هر رفتار خیلی افتضاحی مستحق چنین مرگی نیست. و بریم تا لحظه‌ای در رابطه با دوتا مقتول امروزمون صحبت کنیم و بعد پرونده رو ببندیم. جان هنکاک و مادرش هلن قربانی خشم و عصبانیت لحظه‌ای تای شدن و جونشون رو از دست دادن. هلن مادری بود که با وجود پستی و بلندی‌های ارتباطش با پسرش سعی داشت که همچنان حامیش باشه و کمکش کنه تا مجدد زندگیش رو خوب بسازه. جان مردی بود که بارها شکست خورده بود، اما در تلاش بود که باز زندگیش رو به سمت موفقیت پیش ببره. درسته که یکی از قربانیان امروز ما یعنی جان برخلاف خیلی از قربانیان دیگه که ازشون صحبت میکنیم و بسیار معصوم و مهربون هستن، خیلی به خوبی ازش یاد نشده و دستی توی دروغ، کلاهبرداری و دزدی پول داشت، اما به هر حال هیچ کس لایق چنین مرگی نیست. یاد هر دوشون زنده و گرامی.
ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. مثل همیشه برای من حتما کامنت بذارید نظرتون رو در رابطه با این پرونده. دوست دارم که بخونم. اگر فراموش کردید که چنل رو سابسکرایب کنید و محتوای جنایی رو دوست دارید، سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه. دونه دونه‌تون وقتی اضافه میشید به چنل، من یک دنیا خوشحال میشم. اگر فراموش کردید پرونده رو لایک کنید، این رو بدونید که لایک شما یک لحظه است اما بسیار انرژی و قوت در پیشرفت این چنل. مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.